ای پدر دلسوز ایرانیان، پیر طوس، همچون آرش که جان خود در تیر نهاد تا تیرگی و مرگ و درد از ایران دور گردد، جان خود را در پیکر شاهنامه ای ریختی که نامه سرآمدان و آزادگان ایران زمین شد. داستان بزرگانی که نهیب حوادث نتوانست بنیادش را از جای برکند، داستان رفتگانی که پس از خود روش و منشی ماندگار برای از راه رسیده ها بر جای گذاشتند تا گیتی سراسر جایگاه بدان و ددان نگردد، داستان شیفتگان داد و دهش که سرگذشتی از خود بر تارک تاریخ نوشتند تا سرنوشت بهتری برای ما رقم خورد، داستان دلدادگان آزادی و آزادگی را که نام را برکشیدند تا ننگ را دور نماگند، داستان دلاورانی که بر خاک افتادند تا خاک بر وجدانشان ننشیند. شاهنامت نه نه شاهنامه من قرار بود آینه ای شود که گذشته من ایرانی را به من بنماید، ولی فراتر از آن هم رفت و مرا نیز در خودش نگهداری نمود تا بدانم که کیستم و در جستجوی چیستم. شاهنامه پایگاهی استوار شد در گذشته برای ایستادن در اکنون و ره سپار شدن به فردایی بهتر. شاهنامه باستابی شد از نبرد مینوی نیک و بد، بر گیتی و مشعل فروزانی گشت برای پیگیری آرمانهای فراموش شده یک ملت. صده هاست که قربانی غفلت خود شده ایم و چهار دهه است که کورسوگ امیدمان را نیز در پای آز و دروغ سیاهکاران و دکانداران کیش غیر خودی خاموش گردانده ایم. هر زمان که نگاهمان به تصویر نجیب و مردانت می افتد سراپا شرم می شویم که اینگونه بازنده بازی زندگی و جامانده از کاروان داد و خرد و آبادسازی شده ایم. فرزندانت در جنبش رنسانس ایرانی برای از نو ایرانی زاده شدن و ایرانی زیستن در پی رستاخیزی هستند که آماجش طوس و تیسفون و البرز کوه و شاهراهش دانش و دلیری و کوشش پیوسته و پاینده است. امروز و در اینجا پیمان می‌بندیم که از کجراهی که در این صده‌های دراز رفته ایم برگردیم و با بکارگیری روشنایی آگاهی و دانش دیگر به بیراه نیفتیم. پیمان می‌بندیم که در زندگی خرد را ارج نهیم و اصل آزادگی را پاس بداریم. پیمان می‌بندیم که در نگاه داشتن زیست بوممان کوتاهی نکنیم، زندگی را دوست بداریم و به جان و جانداران بها دهیم. پیمان می‌بندیم که اسب اندیشه را در دشت زندگی فردی و جمعی من زین کنیم و برای جبران سالهای از دست رفته به سوی بهروزی میهن بتازیم. پیمان می‌بندیم که اهریمن را از ایرانمان برانیم و میهن را به صاحبانش برگردانیم و پیوند می‌بندیم که زرتشت گونه، کوروشوار، داریوش مآب، اردشیر آسا و فردوسی تبار ایرانی شد.